علیکم خوارای گل خوش آمدید به دیگه بلوگ امروز نیما تمام خوارای گل خوش آمدید میگم اونا که تازه من چنل ما ماده فاملی از ما ممبر فاملی از ما شده دیگه تمام شما ماست ویلکام میگم امید که از بلوگای ما خوشم بیایم اور خوش اومده باشد دیگه امروز هم بعد از خریداری نیه دیگه تمزی روزهای خریداری هی است مصرفیت زیاده دیگه میمانی هم است شاپینگ هم است دیگه امیتر که او روز رفته بودی کدنانه که نه دکان جولرز کم چیزی که ضرورت بودم نر گرفته بوده دیگه بس چند سوال خواره کده بود از ما که چطور چی کار فلان دینکان بس اونم ما کدش ما سوال شیر منم اور ام جوابش میدم بس چند دپالوی ازی لورز که است هیترز هم است که از نفرت خمور آگامونه که چقدر منی از نام منفی سوچ منی ذهنیت از ناست که دزرک کارهای خدمه نشان میده دیگه خلاص منی کامنت خمور نشان داده دیگه غلط کامنت کنه باز ما تشکری مونم مزو که پورا ویلوگ مرتوخ کردین تایم دادین مرا بلدی زو خیر یک غلط کامنت که کردینم مثلا نیه کردین هیچ فرق نیادم مفهمه دیگه کدام تر انسان هستن شما که امی کامنت های منفی خو میدن دیگه بس خلاصه اینجا که استم سرسوبه دیگه خدا دیاد من نموده کدام روز چرک مصرفیت زیاد است بس ویدیو را که ما جور کدام میلم بس امروز بخیر زیاد مورا خلاصه سرسوبه دیگه امی چای مای را گفته جور کده بخوری که چشتخانه نانه مدخان میمانی بوده اونجا رفتنی بوده دیگه بس پیشین اچانک هم پلین شد که بوری کلا گرفته دیگه چرکی تایم نداره بازم زو کیم تا کم که تایم بدر کردیم مگی بیا که مو کارهای خنجام بدادم خامخا فامیلی دیگه ام مسافر آمده ام مهمانی است اور ساعت میادم تیاری ارسیرم کدنی است دیگه ام زود جیسه هیچ تایم میلاو شد دیگه مو هم کار خور انجام میده بازیم چشتم دیگه بعد از چای خوردن که مای چای مای را جور کنم اولادارم نان دادم طرف اسکول رای کردم دیگه خود ما کی است کارمار خانه جمع کرده بس شاور ماور گرفته دیگه چشت خانه خالی رفتی خانه نانه رفتی دیگه اونجی میمانی اونجی بود دیگه بس ما تشکری منم از کامنت های خوب شما که دمن ویلوگ ها منین اور از لایک شما که لایک منین اور خوارای که تازه من ویلوگ ماده من چینل ماده تمام شما خوش آمدید میگم اور انیمیتر شیر کرده بارن که فامیلی فرندز کو تاکي خوب ټیپس دا شما برسر خوب ویلوگ ها بلده شما مبیت هم جور کنم تاکي شما تایم شما پاس باشه درست مم تایم پاس باشه دیگه خوارای گل وقتی که انسان منی ازی بلوگینگ معینه بس واقعی انسان دیگه وی مثل یک نشاور بله انسان تاثیر داره بلوگینگ انسان بس دیلی کوشش نکنه مطلب من هر یک چیز کو کپچر کنم بلده فرندز کو بلده خوارای گل کو خوارای گل شیر کنم از روزی از کاری خانه گرفته تا پرو آوتینگ تا شاپینگ تا شادی تا هر چیز کی است تا منگنی تا هر چیز کی است آدم کوشش نکنه که فرندز قدم شیر بتونه شیر کنه تا که اونا هم توخ کنه یا یک کار ما یاد گرفتم یا ما میخوایم یاد بگیرم ما که خوارای شیر نم خوب کامنت میدم وشنا اور انکریج منادم رتلت من قص کټه مشه دیگه خلاصه بس ما زیاد تشکرن مزه خوارای کل خو کی مر همیشه ته سپورت کده اور مرتازی اندازه تازی لیول را ورده دیگه یک چکر زده ماده دیگه چکار کده نگیره بریانی بور بله دیگ نکن شلون صاف شد ما دیگه امروز آتش خانه رو شستم یه سامیرم باشم دیگه کاسه باشم باز زبر تیار شد طرفی خانه نانه مورد آل تاکمی است خوب دیگه کالای من چیز ترکاری بس نه آخر گرم ده چطور گرم مساله مرچ سیاه گرم مساله خراب نکنه
سیاه مونه نه خوب کلر براتون خواهیم very nice chips نه چی میزارن خدا کار کنه من چی کنه خودم پشتم گیشم ما کدام لیستی شد نه چهار رفتم شده گابی بگیم مجاز بگیم چیز چقیه دارم روغن درون چی درست موز یا انا کلی سر اون نام ده اوستا چاکن داریم شان موتور بود نه روغن تیار کنم ترکارشم بس بخور خون آن جبهه سیپیه که دارو چیالا درای تا یک شرشوره کدی آمد ریزه علی بوری دیگه طرف علی آباد ها جلوک بلوک تو نان مانا خورده دیگه عرصی هم بی جنجال است نه هیچ خانه بی جنجال نی اور عرصی کو بخی بی جنجال نی مو هم نان مان خورده یک لحظه شرشورم کدی از بعد رئیس طرفی کلا گرفته و سادات کلکشن اومده دیگه اینجا کم کلا مالا توخ کدی دیگه یک شش جوره گرفتیان مردانه و زنانه میکس دیگه بس باقیش تو خدا باری دیگه خوراک کن پینک ایشم میشم یه نه پینک هم بود همون فول برایدل ولا دیگه بنده عرصی کی هسته خدا از دمی عرصی است مانگ تا زیاد جنجال که داره زیاد که تایم میلگه امی کلا گرفته است دیگه رفتی تقریبا دو نیم گنته مدت ساعت کلکشن زدی یه تاکو هیچ خوش یادم نمایه بس یکو دانش که زیاد خوبصورت است بس زیاد خوبصورت پیسه دکار داره خلاصه کلوم دو نیم گنته ساعت کلکشن زدی بیلا آخر بخی بچه ما خو رفته اونجی از خواب بیدار شد از بعد مطرف خانه آمده دیگه خوش یادم نمایه یه کلا هم ماشاءالله از پرایس خود بالتر رفته دیگه از پیسه بخی دیگه آدم کسایی که نداره زیاد بلش سخته دیگه کلا گرفته خلاصه دیگه مو نیش درو کلام الار تو خدایی بودی خوش خدایی بودی که کدام شی بیلی کدام شی نکره دیگه تا بود تو کنی کلای لون
نیشم خوب صورت است چندر شب نمچن من لا ترخبه بطور هاي ستوري فاشل مكة مكة काजल ठीक लग रहा है क्या? खूब का देना मजदूर के बाद क्या करना है वो नहीं خیر تو زهر از ما برو برو بس بشم وای اگر جای نشدی نه آن ما آن باید اینجا نشه بگیر کجای باشه چه استاشده پاپد لت بگیرم پاپد کلار بید اسما آن اسما مورد چیپس لیون خانه ننه چاول کت گوشتم دوست